به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل 8. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم به خاطر تماشای ویدیوهای قبلی و گذاشتن نظرات ارزشمندتان تشکر می کنم و امیدوارم از طریق این کانال سهم کوچکی در اصلاح سبک زندگی شما عزیزان ایفا کرده باشم. لطفاً ما رو حمایت و به دوستان خود معرفی کنید. چگونه میتوان نتایج مورد نظر خود را به دست آورد؟ دلایل اصلی شکست عبارتند از عدم اعتماد به نفس و تلاش زیاد. بسیاری از افراد با درک نکردن کامل عملکرد ذهن ناخودآگاه خود جواب دعاهای خود را مسدود می کنند. وقتی بدانید ذهن شما چگونه کار می کند، میزان اعتماد به نفس شما به دست می آید. باید به یاد داشته باشید که هرگاه ذهن ناخودآگاه شما ایده ای را می پذیرد، بلافاصله شروع به اجرای آن می کند. برای دستیابی به این هدف از تمام توانمندی‌های خود استفاده می‌کند و تمام قوانین ذهنی و معنوی ذهن عمیق شما را به حرکت در می‌آورد. این قانون در مورد ایده‌های خوب یا بد صادق است. در نتیجه اگر از آن استفاده منفی کنید، دردسر، شکست و گیجی ایجاد می کند. وقتی از آن به طور سازنده استفاده می کنید، هدایت، آزادی و آرامش خاطر را به همراه دارد. وقتی افکار شما مثبت، سازنده و دوست داشتنی باشد، پاسخ درست اجتناب ناپذیر است. این امر کاملا واضح است که تنها کاری که شما باید برای غلبه بر شکست انجام دهید این است که ذهن ناخودآگاه شما احساس واقعیتان، ایده یا درخواستتان را بپذیرد و قانون ذهن شما بقیه کارها را انجام می دهد. درخواست خود را با ایمان و اعتماد به نفس انجام دهید و در نتیجه ذهن ناخودآگاه شما را تحویل می گیرد و جای شما پاسخ می دهد. شما همیشه با تلاش برای استفاده از زورگویی ذهنی نتیجه نخواهید گرفت. ذهن ناخودآگاه شما به زور پاسخ نمی دهد، بلکه به ایمان یا پذیرش ذهن آگاهانه شما پاسخ می دهد. عدم موفقیت شما در به دست آوردن نتیجه ممکن است از عباراتی مانند اوضاع بدتر شود، ناشی شود. من هرگز پاسخی نخواهم گرفت. چاره ای نمی بینم. این ناامید کننده است. من نمیدانم چه کاری باید انجام دهم. من تماما آشفتم. وقتی از چنین جملاتی استفاده می کنید، از ذهن ناخودآگاه خود هیچ پاسخی دریافت نمی کنید. مانند سربازی که درجا می زند. شما نه جلو می روید نه عقب. به عبارت دیگر شما به جایی نمی رسید. اگر سوار یک تاکسی شوید و در عرض 5 دقیقه 12 جهت مختلف به راننده بدهید، او ناامیدانه گیج می شود و احتمالاً از بردن شما به جایی خودداری می کند. هنگام کار با ذهن ناخودآگاه خود نیز به همین ترتیب است. باید یک ایده روشن در ذهن شما وجود داشته باشد. شما باید به این تصمیم قطعی برسید که راهی برای حل مشکل آزاردهنده بیماری وجود دارد. فقط هوش بی‌نهایت درون ناخودآگاه شما جواب را می‌داند. وقتی در ذهن آگاه خود به این نتیجه روشن رسیدید، ذهن شما ساخته می شود و طبق اعتقاد شما برای شما انجام می شود. احتیاط کنید. یک مالک خانه یک بار با تعمیرکار کوره
به خاطر شارژ $200 برای تعمیر دیگ بخار تجدید نظر کرد. مکانیک گفت من 5 سنت بابت پیچ گم شده و $199.95 به دلیل دانستن اینکه چه چیزی اشتباه است شارژ کردم. به طور مشابه ذهن ناخودآگاه شما یک مکانیک استاد، یک فرد کاملا خردمند است که رویکردها و روش‌های بهبود هر عضوی از بدن شما و همچنین امور شما را می‌داند. سلامتی را تصویب کنید و ذهن ناخودآگاه شما آن را ایجاد می‌کند. اما آرامش نکته اصلی است. احتیاط کنید. نگران جزئیات و ابزارها نباشید، اما نتیجه نهایی را بدانید. احساس راه حل خوشحال کننده برای مشکل خود، سلامتی، مالی یا اشتغال را به خاطر بسپارید. چه احساسی پس از بهبودی از بیماری شدید داشته اید؟ به خاطر داشته باشید که احساس شما سنگ محک همه نمایش ذهن ناخودآگاه است. ایده جدید شما باید به صورت ذهنی و نه در آینده بلکه در حال تحقق به صورت ذهنی احساس شود. به هیچ مخالفی اشاره نکنید. از تخیل استفاده کنید و نه قدرت. در استفاده از ذهن ناخودآگاه خود به هیچ مخالفی اشاره نکنید. از قدرت اراده استفاده نکنید. شما هدف و حالت استقلال را تصور می کنید. متوجه خواهید شد که عقل خود را درگیر می کنید، اما در حفظ یک ایمان ساده، کودکانه و معجزه آسا پافشاری می کنید. بدون هیچ ناراحتی و مشکلی از خود تصویر بسازید. همراهی احساسی با حالت استقلال را که آرزوی آن را دارید تصور کنید. تمام تشریفات زائد را از کار جدا کنید. راه ساده بهترین است. تخیل منظم چگونه به صورت شگفت‌انگیز کار می‌کند؟ یک روش عالی برای گرفتن پاسخ از ذهن ناخودآگاه خود تخیل منظم یا علمی است. همانطور که قبلا اشاره شد، ذهن ناخودآگاه شما سازنده بدن است و کلیه عملکردهای حیاتی آن را کنترل می‌کند. کتاب مقدس میگوید هرچه در دعا بخواهید با ایمان دریافت خواهید کرد. باور داشتن این است که چیزی را به عنوان واقعیت بپذیریم یا در وضعیت موجود زندگی کنیم. با حفظ این روحیه لذت دعای مستجاب را تجربه خواهید کرد. 3 قدم برای موفقیت در دعا. روش معمول به شرح زیر است. 1. نگاهی به مسئله بیندازید. 2. به راه حل یا راهی که فقط برای ذهن ناخودآگاه شناخته شده است روی بیاورید. 3. با احساس اطمینان عمیق نسبت به انجام آن استراحت کنید. دعای خود را با گفتن جمله کاش شفا می یافتم تضعیف نکنید و بگویید من امیدوارم. احساس شما در مورد کاری که باید انجام شود حاکم است. هماهنگی با شماست. بدانید که سلامتی از آن شماست. با تبدیل شدن به وسیله‌ای برای قدرت شفابخش بی‌نهایت ذهن ناخودآگاه هوشمند شوید. ایده سلامتی را تا حد حاکمیت به ذهن ناخودآگاه خود منتقل کنید. سپس آرام باشید. خود را از مسئولیتی که دارید رها کنید. به شرایط و پیشامدها بگویید این نیز خواهد گذشت. از طریق آرامش ذهن ناخودآگاه خود را تحت تأثیر قرار داده و انرژی جنبشی موجود در ایده را قادر سازید تا آن را به دست آورید و آن را تحقق ببخشید.
قانون تلاش معکوس و اینکه چرا با آنچه دعا می کنید مخالف هستید. کوئر روانشناس مشهور از فرانسه که حدود 40 سال پیش به آمریکا سفر کرده بود، قانون تلاش معکوس را اینگونه تعریف کرد: وقتی خواسته ها و تخیل شما با هم در تضاد باشد، تخیل شما روز به روز به دست می آورد. اگر مثلا از شما خواسته شد که چشم بسته بر روی الواری که در بغل کشتی نصب شده راه بروید، بدون سوال این کار را می کنید. حال فرض کنید که همان الوار 20 فوت بالا در هوا بین دو دیوار قرار گرفته باشد. آیا بر روی آن راه می روید؟ اشتیاق شما به پیاده روی با تخیل یا ترس از زمین خوردن خنثی می شود. ایده غالب شما که تصویری از سقوط است تسخیر خواهد شد. میل، اراده یا تلاش شما برای راه رفتن روی تخته برعکس می شود و ایده غالب شکست تقویت می شود. تلاش ذهنی به طور قطع از خود شکست می خورد و همیشه برعکس آنچه مورد نظر است رخ می دهد. پیشنهادات ناتوانی برای غلبه بر شرایط بر ذهن مسلط است. ذهن ناخودآگاه شما همیشه توسط ایده غالب کنترل می شود. ذهن ناخودآگاه شما از بین دو گزاره متناقض قوی ترین را میپذیرد. راه بدون تلاش بهتر است. اگر بگویید من یک درمان میخواهم اما نمیتوانم آن را به دست آورم، من خیلی سخت تلاش میکنم، من خودم را مجبور به دعا میکنم، من از تمام اراده‌ای که دارم استفاده میکنم. باید بدانید که خطای شما در تلاش شما است. هرگز سعی نکنید با اعمال قدرت اراده ذهن ناخودآگاه را مجبور به پذیرش ایده خود کنید. چنین تلاش‌هایی محکوم به شکست است و شما برعکس آنچه دعا کرده اید به دست می آورید. موارد زیر یک تجربه نسبتاً معمول است. دانش آموزان هنگام امتحانات و خواندن مقاله های خود در می‌یابند که تمام چیزهایی که یاد گرفته بودند را فراموش کردند. ذهن آنها جای خالی وحشتناکی پیدا می کند و آنها قادر به یادگیری چیزهایی که خوانده اند نیستند. هرچه دندانهایشان را بیشتر فشار دهند و قدرت‌های اراده را احضار کنند، به نظر می رسد پاسخها را بیشتر فراموش می کنند. اما وقتی آنها اتاق امتحان را ترک می کنند و فشار روانی آنها آرام شد، پاسخهایی که با استرس به دنبال آنها بودند را به یاد می آورند. تلاش برای مجبور کردن به یادآوری دلیل شکست آنها بود. این نموداری از قانون تلاش معکوس است که به موجب آن می تواند عکس آنچه خواستید یا دعا کردید به دست آورید. تضاد بین آرزو و تخیل باید از بین برود. استفاده از نیروی ذهنی پیشفرض وجود مخالفت است. وقتی ذهن شما بر روی ابزار غلبه بر یک مشکل متمرکز شده است، دیگر به مانع نمی پردازد. اگر دو نفر از شما در زمین به توافق برسند که هر چیزی را که آنها بخواهند به دست آورند، این کار برای پدر من در آسمان انجام می شود. این دو کیستند؟ این به معنی اتحاد یا توافق، هماهنگ بین ذهن آگاه و ناخودآگاه شما در مورد هر ایده، تمایل یا تصویر ذهنی است. وقتی دیگر در هیچ یک از قسمت‌های ذهن شما مشاجره‌ای پیش نیاید، دعای شما مستجاب می شود. این دو وقتی موافق هستند، ممکن است به عنوان شما و خواسته شما فکر و احساس شما، ایده و احساس شما، میل و تخیل شما نیز
نشان داده شوند. با وارد شدن به وضعیت نیمه خواب و خواب‌آلود که تمام تلاش خود را به حداقل می‌رساند، از هر گونه تعارض بین خواسته ها و تخیل خود جلوگیری می‌کنید. ذهن آگاه در حالت خواب‌آلودگی تا حدودی زیادی غرق می شود. بهترین زمان برای اشباع ذهن ناخودآگاه قبل از خواب است. دلیل این امر این است که بالاترین درجه بیرون زدگی از ذهن ناخودآگاه قبل از خواب و درست بعد از بیدار شدن ما اتفاق می افتد. در این حالت دیگر افکار و تصاویر منفی که تمایل شما را خنثی می کند و از پذیرش توسط ذهن ناخودآگاه شما جلوگیری می کند دیگر خود را نشان نمی دهد. وقتی واقعیت آرزوی برآورده شده را تصور می کنید و هیجان موفقیت را احساس می کنید، ذهن ناخودآگاه شما تحقق خواسته شما را به وجود می آورد. بسیاری از مردم با بازی از کنترل به کارگردانی و نظم تخیل خود همه معضلات و مشکلات خود را حل می کنند، زیرا می دانند هر آنچه را تصور می کنند و احساس می کنند واقعی به نظر می رسد و باید محقق شود. موارد زیر به روشنی نشان می دهد که چگونه یک دختر جوان بر تعارض بین خواسته و تخیل خود غلبه کرد. او خواهان یک راه حل هماهنگ برای مشکل حقوقی خود بود. با این حال تصویر ذهنی او دائما در حال شکست، ضرر، ورشکستگی و فقر بود. این یک دادخواسته پیچیده بود و تعویق موکول یکی پس از دیگری بود و هیچ راه حلی برای آن در نظر گرفته نشده بود. به پیشنهاد من او هر شب قبل از خواب دچار حالت نیمه خواب و خواب‌آلود می‌شد و شروع به تصویر پایان خوش داشت و آن را در حد توانایی خود احساس می‌کرد. او می‌دانست که تصویری که در ذهنش است باید با خواسته قلبی او مطابقت داشته باشد. قبل از خواب او تا آنجا که ممکن است به طور واضح شروع به مجسم کردن وکیل خود با یک بحث پرشور با او در مورد نتیجه کرد. او از وکیل سوالاتی می‌پرسید و وکیل به او پاسخ مناسب می‌داد. وکیل بارها و بارها به او می‌گفت یک راه حل عالی و هماهنگ وجود داشته است. پرونده خارج از دادگاه حل و فصل شده است. در طول روز که افکار ترس به ذهن او خطور می‌کرد، او فیلم ذهنی خود را با ژست، صدا و تجهیزات صوتی اجرا می کرد. او به راحتی می توانست صدای صوت، لبخند و رفتار او را تصور کند. او این تصویر ذهنی را اغلب اجرا می کرد. این یک الگوی ذهنی شبیه یک مسیر قطار منظم شد. در پایان چند هفته وکیل وی با او تماس گرفت و آنچه را از نظر ذهن واقعی تصور و احساس می کرد به طور عینی تایید کرد. در حقیقت این است که وقتی او نوشت پروردگارا، قانون ضمیر ناخودآگاه شما، قدرت من و رهایی بخش من، قدرت و خرد ذهن ناخودآگاه شما می تواند شما را از بیماری، اسارت و بدبختی نجات دهد. بگذار سخنانی که از دهان من خارج می شود افکار، تصاویر ذهنی خوب و مراقبه های قلب من، احساس، طبیعت، احساسات در نظر تو قابل قبول باشد. ایده هایی که ارزش یادآوری دارد: 1. اجبار ذهنی یا تلاش زیاد نشان دهنده اضطراب و ترس است که مانع پاسخ شما می شود. احتیاط کنید. 2. وقتی ذهن شما راحت است و ایده ای را میپذیرد، ذهن ناخودآگاه شما برای اجرای ایده به کار خود ادامه می دهد.
3. مستقل از روش‌های سنتی فکر و برنامه ریزی کنید. بدانید که برای هر مشکلی همیشه جواب راه حل وجود دارد. 4. بیش از حد نگران ضربان قلب، تنفس ریه ها یا عملکرد هر قسمت از آناتومی نباشید. به شدت به ذهن ناخودآگاه خود متکی شوید و مرتباً اعلام کنید که عمل درست الهی در حال انجام است. 5. احساس سلامتی باعث تولید سلامتی می شود. احساس ثروت باعث تولید ثروت می شود. چه احساسی دارید؟ 6. تخیل قدرتمندترین قوه ذهنی شماست. تصور کنید چه خبر دوست داشتنی و خوبی است. شما همان چیزی هستید که خود را تصور می کنید. 7. از تعارض بین ذهن آگاه و ناخودآگاه خود در حالت خواب‌آلودگی جلوگیری کنید. قبل از خواب بارها و بارها تحقق آرزوی خود را تصور کنید. در آرامش بخوابید و با شادی بیدار شوید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.